دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. این ویدیومون یه خاطره دیگه از استاد شهریاره، پیر خوش‌قریحه ادبیاتمون. امروز در ابتدا می‌خوایم چگونگی به تهران اومدن شهریار و در ادامه هم روابطش با استاد ابوالحسن خان صبا، موسیقیدان و نوازنده بزرگ ایرانی رو براتون تعریف کنیم. اسم این ویدیو شهریار و ابوالحسن خان صبا. نوجوانی 13 ساله با وجودی سرشار از معنویات و علم که او را یک پدر فاضل و با شخصیت آذربایجانی همراه یک قافله کوچک به طرف تهران بدرقه می‌کند. همراه پسر نامه‌ای نیز به عنوان دوستش در تهران که ابوالقاسم کمال‌السلطنه نام دارد روانه می‌دارد تا ترتیب ادامه تحصیلات پسرش را در تهران بدهد. این نوجوان در همان اوایل جوانی به چند هنر پیراسته و آراسته است. شاعری به تمام معنی است. خوشنویس، خوش صدا، فاضل، موسیقی شناس، خوشقیافه و آزاده است. نامش سید محمد حسین بهجت تبریزی است. 1 ماه از اقامتش در تهران نگذشته بود که دوستان بسیاری پیدا می کند. از جمله دوستان او یکی نیز سید ابوالقاسم شهریار که همشهری او بوده و شخصی درباری بود. جذبات سید محمد حسین بهجت تبریزی نظر او را به خود جلب می کند، به طوری که شیفته این نوجوان می شود. همشهری بودن نیز بر این دوستی علاوه می شود و باعث می شود که این دوست فداکار و از جان گذشته نوجوان غریب را در همه جا همراهی کند. او سید محمد حسین را به شخصیت‌های نامی آن زمان معرفی می کند. این اشخاص علاوه بر دوستان نامی او در دارالفنون می باشند. مثلا از آن جمله لطف‌الله زاهدی، صبا، استاد وزیری، قمرالملوک وزیری، ملک الشعرای بهار، عارف قزوینی و غیره. در مجالس اشعارش دهن به دهن می‌گردند و مدیران روزنامه‌ها و مجلات رد پای او را گرفته و به سراغش می‌آیند. هر کسی که اشعارش را می‌شنود باورش نمی‌شود که سراینده این اشعار تبریزی است و آن هم به این جوانی. به ذهن خواننده اشعارش این موضوع خطور می‌کند که شاید حافظ بزرگ زنده شده و جوانیش را بازیافته و شعر می‌گوید. در اوج شهرتی این چنین که درس طب را هم می‌خواند، ناگهان عشق جانسوزی او را گرفتار می‌کند. عشقی که به تمام آمال و آرزوهای او قلم بطلان می‌کشد و پروانه‌وار در آتش شمع وجودی دختری می‌سوزد و خاکستر می‌شود. در وصل هم ز عشق توی گل در آتشم، عاشق نمی‌شوی که ببینی چه می‌کشم. با عقل آب عشق به یک جو نمی‌رود، بیچاره من که ساخته از آب آتشم. خلقم به روی زرد بخندند باک نیست، شاهد شوی شرار محبت که بیغشم. در این زمان آشنایی او با صبا، استاد موسیقی، موهبتی الهی می باشد که دل شکسته و مالامال از اندوه این جوان را به مقدار زیادی تسکین می دهد. از روزی که با صبا آشنا می شود، اشعارش چنان از دل برآمده و سوزناک می شود که تمام غواصان گوهر ادب را در دریای حیرت غرق می نماید. در اثر اشتیاقی که به موسیقی دارد باعث می شود که در مدت کمی ستار را از صبا یاد بگیرد. اشعارش آمیخته با ناله ستارش چنان دل از مردم می برد که محال است وقتی همراه ستارش شعر می خواند کسی بشنود و منقلب نشود. دوستی و صمیمیت این دانشجوی پزشکی با صبا به قدری پیش می رود که به معاشقه عارفانه می رسد. حقیقتاً وجود صبا اثر عمیقی بر روحیه او می‌گذارد. در بسیاری از اشعار خود که نام صبا را می‌برد، مؤید این ادعاست. حتی خود شهریار به این موضوع اذعان دارد. سوزی نداشت شعر دلانگیز شهریار، تا همراه ترانه ساز صبا نبود. حتی بعد از فوت فقید سعید، استاد صبا در شعر دیگرش به این موضوع اشاره دارد. به سوز شعر من دمسازی ساز صبا خالی، نوای بار بدگو یاد کن چنگ نکیسا را. در آن روزها این جوان برای اینکه تخلصی برای خود دست و پا کند متوسل به حافظ بزرگوار می شود. تفعل به حافظ می نماید که در وعده اول این مصرع می آید: فلک این سکه دولت به نام شهریاران زد. خودشان می فرمودند: گفتم حافظا ای استاد بزرگ، این لقمه برای دهن من بسیار بزرگ است، لطف کن مرا دست نینداز، عنایتی بفرما که من لایق آن انعام باشم. تو صاحب خرمنی و من گدای خوش چین، اما به انعام تو شایستن نه حد هر گدا حافظ. بنابراین مجددا تفعل می کند و باز این مصرع می آید: روم به شهر خود و شهریار خود باشم. بالاخره بنا به امر حافظ بزرگوار
تخلص شهریار را برمی‌گزیند. ولی حسودان و خردگیران او را به سخره می‌گیرند. داوری را پیش مرحوم ملک الشعرای بهار می‌برند. مرحوم بهار می‌گوید من اشعار این جوان تبریزی را بارها خوانده‌ام. اعجاز می‌کند. هر وقت بخواهم غزلی بسازم، یک غزل از غزل‌های او را می‌خوانم تا طبعم تیزتر شود و بعد شروع می‌کنم به نوشتن. بالاخره هر بار که از شهریار انتقاد می‌کنند، فردای آن روز شعری از شهریار در روزنامه و یا مجله‌ای چاپ می‌شود که جوابی است بر یاوه‌گویان و هرزه سرایان. یاران دغل، گر من از عشق غزلی ساخته‌ام، شیوه تازه‌ای از مبتذلی ساخته‌ام. گرچه چشمش به سپیدی زدم نقش سیاه، چون نگاهش غزلی بی بدلی ساختم. گرچه زنبور به نیشم به نوازند رواست، که از لب لعل تو نوشین عسلی ساختم. شکوه در مذهب درویش حرام است، ولی با چه یاران دغا و دغلی ساختم. ادب از بی ادب آموز که لقمان گوید، از عمل سوخت عکس العملی ساختم. میکنم چشم طمع، میشکنم دست سؤال، من که با جامعه کور و شلی ساختم. چه خروسی تو که وقتی نشناسی، ورنه من به هر عربده‌ای بی محلی ساختم. میچرانم به غزل چشم غزالان وطن، میچرانم به غزل چشم غزالان وطن. مرتعی سبز به دامان تلی ساختم. من در این کلبه تاریک به اشراق ادب، آفتابم که به برج حملی ساختم. شهریار از سخن خلق نیابی خلا، که بنای سخن بی خللی ساختم. در موقعی که شهریار به این چند رفیق احتیاج داشت، شهریار که اکثر مخارج شهریار را می پرداخت مرحوم می شود. فتو ضربه است که بر روح لطیف شهریار وارد می شود، زیرا در این موقع معشوق نیز از دست رفته بود. از طرف 1 ماه مانده به اخذ دکترا به خاطر دختر تحصیل را رها کرده بود و پدرش از شدت ناراحتی که پسرش تمام آمال و آرزوهای وی را به باد داده بود، مقرری او را قطع نموده بود. در این باره خود شهریار چنین میگوید: گفتم عصای دست تو باشم، ولی چه سود، پایم به گل فرو شد و خاکم به سر پدر. چون باغبان به خون جگر پروراندیم، ای از نهال سعی نچیده ثمر پدر. پدر شهریار در سال 1313 دار فانی را ودا میگوید و مادرش بعد از مدت زمانی به سراغ شهریار به تهران میآید. پسرش را پاک باخته و معتاد می‌یابد. از شدت ناراحتی بیمار شده و در بیمارستان 1000 تخت خوابی تهران بستری می شود. با اینکه شهریار به مادرش زیاد می رسد، زیرا هنوز کارمند بانک کشاورزی است و عوایدی دارد، ولی با این حال مادرش در بیمارستان فوت می کند. به کمک دوستش آقای لطف‌الله زاهدی جنازه مادر را به قم حمل می کنند. در موقع برگشتن از قم در راه شعر معروف ای وای مادرم را می سازد. بنا به فرموده حافظ بزرگ که روم به شهر خود و شهریار خود باشم، در سال 1332 به تبریز می آید. چرا که حافظ بزرگ راه خوبی را نشان داده بود. آمدنش به تبریز و سرودن اشعار ترکی مرزها را شکسته و جهان را با شمشیر سخن تسخیر می کند. یک بار مرحوم صبا در بهار سال 1336 به تبریز آمد. مرحوم صبا می‌فرمود که منزل شهریار را بلد نبودم. یک تابلو که روی آن نوشته شده بود هنرکده نظرم را جلب نمود. با خودم گفتم بروم ببینم مدیر این هنرکده حتما هم من و هم شهریار را خواهد شناخت و من را به خانه شهریار راهنمایی خواهد کرد. وقتی داخل هنرکده شدم، عکس خودم توجه مرا به خود جلب نمود که به دیوار نصب شده بود. سلام و عرض ادب کردم. دیدم مرا به جا نیاورد. منزل استاد شهریار خودش را پرسیدم. دیدم نه تنها منزلش بلکه خود شهریار را هم نمی‌شناسد. بر حیرتم افسوده شد. گفتم میبخشید صاحب آن عکس کیست؟ اشاره به عکس خودم کردم. گفت استاد صباست. مدتی است که فوت نموده است. گفتم متشکرم. خداحافظ. روزی که مرحوم صبا در تبریز از شهریار جدا می‌شد، هر دو چنان می‌گریستند که گفتی به هر دو الهام شده بود که این آخرین دیدارشان است. بعد از فوت صبا استاد شهریار غزل معروف صبا می‌میرد را ساخت. البته بعدها 2-3 غزل دیگر در همین زمینه ساخت که در حالات مختلف سروده شدند. در یکی از آنها به نامه خانم منتخب، خانم مرحوم صبا با شعر پاسخ می‌دهد که اوج و حد اعلای توان شعری در آن به کار رفته است و از آن می‌توان کثرت علاقه شهریار را به صبا فهمید
و معلوم می شود که تا آخر عمر از مرگ و دوری سبا دل پرخونی داشته است. در سال 1349 به اتفاق به تهران رفتیم که غزل معروف با روح سبا را در گورستان ظهیرالدوله بر سر خاک سبا خواند و حاضرین را که از جمله مرحوم سحند نیز در میان همراهان بود به گریه انداخت. سبا می میرد، عمر دنیا به سر آمد که سبا می میرد، ورنه آتشکده عشق کجا می میرد. صبر کردم به همه داغ عزیزان یارب، این صبوری نتوانم که سبا می میرد. غسلش از اشک دهید و کفن از آه کنید، این عزیزی است که با وی دل ما می میرد. به غم انگیزترین نوحه بنالی ای دل، که دل انگیزترین نغمه سرا می میرد. دگر آوازه بلقیس و سلیمان هیهات، هدهد خوشخبر شهر سبا می میرد. شمع دلها همه گو اشک شو از دیده بریز، کآخرین کوکبه ذوق و صفا می میرد. خود در آفاق مگر چشم خدا بینی نیست، کین همه مظهر آیات خدا می میرد. هر کجا درد و غمی هست بمیرد به دوا، این چه دردی است خدایا که دوا می میرد. قدما زنده بدو بود خدا را یاران، هم سبا می رود و هم قدما می میرد. از گریبان غم و ماتم سنتور حبیب، سر نیاورده برون ساز سبا می میرد. عمر شهنازی استاد عبادی باقی، عمریان زنده اگر بلبل ما می میرد. ضرب تهرانی و آواز بنان را پرسید، گو کجایید که استاد شما می میرد. آخرین شور و نوا بدرقه راه سبا، که هنر می رود و شور و نوا می میرد. از وفاداری این قبله ارباب هنر، رخ متابید خدا را که وفا می میرد. از محیط خفقان آور تهران پرسید، که هنر پیشش از غصه چرا می میرد. عمر جاوید به هر بی هنر ارزانی نیست، علت آن است که خود آب بقا می میرد. مرگ و میری عجب افتاد در آفاق هنر، که همه شاهد انگشت نما می میرد. مردن مرد هنرمند نه چندان درد است، این قضایی است که هر شاه و گدا می میرد. لیکن آنجا که غرض روی هنر پرده کشید، دین و دل می رمد و ذوق و ذکا می میرد. باغبان تا سر مهرش همه با هرزه گیاست، باغبان تا سر مهرش همه با هرزه گیاست، گل خزان می شود و مهر گیاه می میرد. رنج های همه بیهوده که در آخر کار، عشق می ماند و هر حرص و هوا می میرد. شهریارا نه سبا مرده، خدا را بس کن، آنکه شد زنده جاوید کجا می میرد. خب دوستان، در اینجا به انتهای این خاطره و ویدیو میرسیم. امیدواریم خوشتون اومده باشه. منتظر پیشنهادها و انتقادات سازنده‌تون در کامنت ها هستیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.